به این ویدیو خوب نگاه کنید. چیزی که می‌بینید یه شهر شناوره، نه یک کشتی معمولی. وزنش 121,000 تنه، یعنی سنگین‌تر از بزرگترین ناوهای هواپیمابر دنیا. حالا ارتفاعش، اونم اندازه یه ساختمون 10 طبقه که داره وسط اقیانوس حرکت میکنه. شاید با دیدن این عظمت فکر کنید که برای ساختنش 10 سال وقت و میلیاردها دلار پول خرج شده، مثل کاری که ارتش‌های غربی میکنن. اما واقعیت این قوله آهنی خیلی عجیب‌تر از این حرفاست. اینجا خبری از بودجه‌های بی‌پایان نیست. ما داریم راجع به یه شاهکار مهندسی معکوس و خلاقیت تو اوج محدودیت حرف میزنیم. ایرانی‌ها اومدن یه نفتکش تجاری کند و بی‌آزار رو برداشتن و با یه جراحی سنگین و باور نکردنی تبدیلش کردن به یه پایگاه نظامی متحرک که حالا توی حیات خلوت قدرت‌های جهانی جولان میده. تصورش هم سخته، مگه نه؟ این که چطور میشه شکم یه تانکر نفت رو برید و دوباره دوخت و از توش چیزی رو در آورد که قوانین جنگ دریایی رو تغییر بده. اسم این سازه عظیم ناو بندر مکرانه، بزرگترین شناور نظامی تاریخ غرب آسیا که همه رو شوکه کرده. اما اصلا چی شد که ایران تصمیم گرفت دست به چنین کار ریسکی و به ظاهر غیر ممکن بزنه؟ میشه گفت که داستان از یه نیاز حیاتی و یه خطر بزرگ شروع شد که اگه فکر چاره نمی‌کردن، امنیت کل کشور به خطر می‌افتاد. بیاین برگردیم به چند سال پیش، جایی که کشتی‌های تجاری و نفتکش‌های ما که نون و کالای اساسی مردم رو حمل می‌کردن توی خلیج عدن و باب المندب امنیت نداشتن. فاصله اونجا تا ایران هزاران کیلومتره و دزدای دریایی و دشمنان ایران دندون تیز کرده بودن برای قطع کردن این شاهرگ حیاتی. مشکل اصلی به نظرتون چی بود؟ ما اونجا هیچ خاک یا بندری نداشتیم. ناوهای جنگی معمولیمون هم نمیتونستن ماها بدون سوخت و آب و غذا اون همه دور از خونه دووم بیارن. عملاً یه بنبست خطرناک بود. یا باید قید امنیت کشتی هامون رو میزدیم و میذاشتیم سفره مردم به خطر بیفته، یا باید یه تکی از خاک ایران رو میکندیم و میبردیم وسط اقیانوس. میشه گفت که فرمانده ها فهمیدن که ما به شدت به یه پایگاه دریایی متحرک نیاز داریم، یه جایی که مثل یه بندر واقعی عمل کنه. اما یه مانع بزرگ وجود داشت: ساختن یه ناو هواپیمابر یا یه پایگاه شناور کلاسیک از صفر. میشه گفت که بیشتر از 10 سال زمان میبره و در کنارش میلیاردها دلار بودجه که ما توی اوج تحریم نداشتیمش. پس باید یه راه میان بر و نبوغامیز پیدا میشد تا با کمترین هزینه این کار نشدنی ممکن بشه. خب به نظرتون راه حل چی بود؟ اگه میخواستیم به روش کلاسیک و مثل ارتش‌های غربی یه ناو هواپیمابر بسازیم، باید چیزی بین 3 تا 5 میلیارد دلار پول بی زبون رو خرج میکردیم. تازه این فقط بحث پول نیست. ساختن همچین چیزی از صفر حداقل 10 سال زمان میبرد. یعنی عملاً تا اون موقع بحران تموم شده بود. ولی مهندسای ایرانی یه تصمیم شاهکار و کاملاً اقتصادی گرفتن. گفتن چرا چرخ رو از اول اختراع کنیم وقتی یه پایه محکم داریم؟ میشه گفت که اونها یه نفتکش غول‌پیکر قدیمی رو انتخاب کردن و بدنش ساخت ژاپن بود و کیفیت فولادش نظیر نداشت، ولی متاسفانه دیگه برای حمل نفت استفاده نمیشد. پس درست همینجا با تغییر کاربری این سازه هزینه پروژه به کمتر از 1/10 رسید. این یعنی میلیون‌ها دلار صرفه‌جویی ارزی برای کشور و جلوگیری از هدر رفت بودجه. به جای اینکه پول مردم رو بریزن تو شکم یه پروژه 10 ساله، با یه استراتژی هوشمندانه همون کارایی رو با کمترین هزینه به دست آوردن. اینجا دیگه بحث زور و بازو نیست، بحث مغز متفکره. تبدیل تهدید به فرصت، اونم با سرعتی که هیچ کس باورش نمیشد. اما سوال اینجاست: چطور ممکنه یه تانکر نفت رو توی یه زمان رکورد شکن به یه پایگاه تمام عیار تبدیل کرد؟ اونم وقتی که تمام دنیا ما رو تحریم کرده بود. استارت کار تو مجتمع ایزایکو در بندر عباس زده شد، جایی که تبدیل شد به خط مقدم این نبرد صنعتی. تصور کنید صدها مهندس و کارگر ایرانی تو اون گرمای وحشتناک و رطوبت جنوب 3 شیفته و شبانه روزی پای کار بودن تا غیر ممکن رو ممکن کنن. صدای دستگاه‌های برش و نور جوشکاری حتی یک لحظه هم قطع نشد. اونها باید بخشای اضافی نفتکش رو می‌بریدن و ورق‌های فولادی چند تنی رو جابجا می‌کردن. کار آسونی نبود. باید یه عرشه پرواز یک تیکه و صاف رو روی بدن سوار می‌کردن که اصلاً برای این کار ساخته نشده بود. و حالا شاهکار اصلی اینجاست:
کل این تغییر کاربری غول‌پیکر فقط و فقط 6 ماه طول کشید. بله، درست شنیدی، 6 ماه. تو استانداردهای صنایع دریایی دنیا. این یعنی یه رکورد جهانی. پروژه‌ای که شاید کشورهای دیگه سالها لفتش میدادن، ولی اینجا با غیرت بچه‌های خودمون 3 سوته جمع شد. یه سازه 121,000 تنی که دوباره متولد شد و حالا آماده یه مأموریت جدیده. ولی فکر می‌کنید روی این عرشه وسیع و جدید قراره چه چیزی پارک بشه که اینقدر براش زحمت کشیده؟ الان پرسیدم قراره چی روی این غول پارک بشه. جوابش خیره کننده است. تمام اون لوله‌های نفتی و آهن قراضه‌ها رفتن کنار تا جا برای یه شاهکار باز بشه. اونم یه باند پرواز عظیم. حالا بیایید در مورد ابعادش حرف بزنیم. مساحت این عرشه انقدر بزرگه که انگار یه زمین فوتبال استاندارد رو برداشتن و گذاشتن وسط اقیانوس. این وسعت فقط برای قشنگی نیست. معنیش اینه که همزمان 5 تا هلیکوپتر سنگین میتونن روش موتور روشن کنن و آماده عملیات بشن. دیگه لازم نیست نوبتی بپرن و یه اسکادران کامل میتونه همزمان بلند بشه. فرقی هم نمیکنه ظهر باشه یا نصف شب. با سیستم‌های نوری پیشرفته‌ای که روش نصب شده، خلبان‌ها توی تاریکی مطلق هم مثل روز روشن میپرن و پا میشن. عملاً ما دیگه با یه کشتی معمولی طرف نیستیم. این یه فرودگاه متحرکه که میتونه هر جای دنیا ظاهر بشه. ولی قدرت مکران فقط به چیزهایی که پرواز میکنن محدود نمیشه. میشه گفت که زیر این عرشه غول‌پیکر خبراییه. خب اگه فکر میکنید ماجرای مکران به همون هلیکوپترها ختم میشه، باید بگم سخت در اشتباهید. قدرت واقعی این کشتی فقط تو آسمون نیست. میشه گفت که روی آبها هم یک کابوس متحرکه. اگه به لبه های عرشه دقت کنید، جرثقیل‌های غول‌پیکر رو میبینید که اونجا نصب شدن. فکر میکنید برای چیه؟ این هیوله‌های آهنی قایق‌های تندرو و مجهز به راکت انداز رو مثل اسباب بازی بلند میکنن و وسط اقیانوس میندازن تو آب. تصور کنید تکاورهای ویژه نیروی دریایی رو که هزاران کیلومتر دور از خاک ایران سوار این قایق‌ها میشن و دل موج رو میشکافن. تا دیروز دزدهای دریایی تو خلیج عدن فکر میکردن که وسط دریا کسی حریفشون نیست و میتونن راحت جولان بدن. ولی الان یهو چشم باز میکنن و میبینن یه لشکر قایق تندرو از دل یک کشتی مادر بیرون اومده و محاصرهشون کرده. مکران عملاً یه پایگاه تکاوری شناوره که هیچ راه فراری برای تهدیدات باقی نمیذاره. ولی سوال مهم اینجاست. این همه آدم، هلیکوپتر و قایق وسط اقیانوس چطور میتونن بدون پشتیبانی زنده بمونن؟ جواب این سوال دقیقاً زیر پای خدمه و تو دل بدنه کشتی پنهان شده. مکران فقط یه ناو جنگی نیست، عملاً یه شهر شناوره. یادتونه گفتم که این کشتی قبلا نفتکش بوده؟ اون مخازن غول‌پیکر هنوز سر جاشون هستن، ولی با یه مأموریت جدید. الان مکران میتونه 80,000 تن سوخت و آب شیرین رو تو خودش ذخیره کنه. این یعنی چی؟ این یعنی مثل یه پمپ بنزین متحرک وسط اقیانوس عمل میکنه و میشه گفت که به بقیه ناوهای گروه‌ها سوخت میرسونه. اما زندگی وسط دریا فقط سوخت نمیخواد. تصور کنید هزاران کیلومتر از ایران دورید. اگه اتفاقی بیفته چی؟ میشه گفت که طراحهای مکران فکر اونجاش رو هم کردن. یه بیمارستان کاملا مجهز با اتاق عمل داخل کشتی ساخته شده. حتی نونوایی اختصاصی هم داره تا سربازها اونور دنیا هم نون گرم روی سفرهشون باشه. این یعنی خدمه میتونن ماها بدون دیدن خشکی با خیال راحت وسط اقیانوس اطلس یا حتی آرام مأموریت انجام بدن. و حالا که فهمیدیم این هیولا چقدر مستقل و قدرتمنده، وقتشه ببینیم که اولین مأموریت بزرگش چی بود. اون سفری که تمام دنیا رو انگشت به دهن کرد. یادتونه گفتم یه سفر عجیب؟ سال 1404 ناو گروه 75 لنگر رو کشید و راه افتاد. حالا مقصدش کجا بود؟ جایی که هیچ کس فکرشو نمی‌کرد. این غول آهنی به همراه ناوشکن سهند 45,000 کیلومتر دریانوردی کرد. این عدد یعنی چی؟ یعنی بیشتر از یک دور کامل دور کره زمین. نکته حیرت انگیز ماجرا اینه. تو کل این مسیر 123 روزه حتی یک بار هم توی هیچ بندری پهلو نگرفت. مکران از دماغه امید نیک گذشت و اقیانوس اطلس رو شکافت. جایی که حیات خلوت قدرت‌های بزرگ محسوب میشه. ماهواره‌های غربی مات و مبهود مونده بودن که این ایرانی‌ها تا کجا میخوان برن. ورود به اقیانوس اطلس و دریای بالتیک یه پیام روشن داشت. اونم این بود که دیگه هیچ نقطه‌ای تو آب‌های آزاد جهان برای ایران دور از دسترس نیست.
این مأموریت ثابت کرد که ایران دیگه فقط یه قدرت منطقه‌ای نیست، بلکه یه نیروی دریایی راهبردی داره. اما سوال اصلی مردم اینه: این همه قدرت نمایی وسط اقیانوس چه نونی برای سفره من و شما داره؟ میشه گفت که جوابش مستقیم به جیب مردم ربط داره. بیاید رو راست باشیم. شاید بگید خب که چی؟ این همه آهن و فولاد به چه درد سفره من میخوره؟ جوابش فقط یک کلمه است: شاهرگ حیاتی. یادتون نره بیش از 90% تجارت ایران از راه دریا انجام میشه. تصور کنید کشتی حامل گندم، دارو یا کالاهای اساسی کشور وسط اقیانوس گیر دزدان دریایی بیفته یا توسط دشمن متوقف بشه. اون موقع چی میشه؟ خب معلومه، کمبود کالا، گرونی و هرج و مرج توی بازار. اینجاست که ارزش واقعی کشتی مکران مشخص میشه. حضور این غول 121,000 تنی کنار کشتی‌های تجاری یعنی ایجاد یک چتر امنیتی مطلق. وقتی مکران اونجاست، کسی جرئت نداره نگاه چپ به نفتکش‌ها و کشتی‌های تجاری ما بکنه. این یعنی چرخ اقتصاد میچرخه. نفت صادر میشه و کالای اساسی سالم به بنادر میرسه. پس پولی که خرج ساختش شده، در برابرش امنیت برای اقتصاد کشور میاره. این کشتی بادیگارد نامرئی سفره‌های مردمه. اما داستان مکران فقط به گذشته و حال ختم نمیشه. حرف آخر و نتیجه گیری نهایی این پروژه برای آینده ایران چیه؟ داستان ناوشکن مکران فقط داستان تغییر کاربری یک کشتی نیست. داستان تغییر باورهاست. ایران از یک نیروی ساحلی به یک قدرت راهبردی اقیانوسی تبدیل شده که دیگه مرزها رو نمیشناسه. ما نشون دادیم که تحریم فقط روی کاغذ وجود داره، ولی روی آب اراده ایرانی حرف اول رو میزنه. این غول آهن نماد ما میتونیم نیست، نماد ما انجام دادیمه. حالا میشه گفت که هر جای اقیانوس‌های جهان وقتی پرچم ایران دیده بشه، پیامش روشنه: امنیت، اقتدار و صلح. تمام اطلاعات، اعداد و ارقامی که توی این ویدیو دیدید کاملا واقعی و مستند. لینک منابع معتبر و گزارش‌های رسمی رو توی دیسکریپشن همین ویدیو گذاشتیم. حتما چک کنید تا سند و مدرک رو ببینید. اگر این ویدیو حس غرور رو توی شما بیدار کرد، دکمه لایک رو بزنید تا این ویدیو به دست ایرانی‌های بیشتری برسه. کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو روشن کنید، چون داستان‌های ناگفته زیادی تو راهه. نظرتون رو حتما توی کامنت‌ها برامون بنویسید. به نظرتون پروژه بعدی ایران چی میتونه باشه؟ تا ویدیو بعدی سربلند و پیروز باشید و تا اون موقع بدرود.